سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با جلسه پنجم از آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در این جلسه قصد داریم با تشخیص و رسم سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر که در واقع سطوح عرضه و تقاضا هستند آشنا بشیم. در جلسه گذشته با نقاط چرخش از دیدگاه ایچیموکو آشنا شدیم و اشاره شد که چرخش معتبر چرخشی هستش که علاوه بر این که شیب یا جهت خط تغییر پیدا میکنه، همزمان باید بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه مورد نظر ما شکسته بشه. به عنوان مثال بر روی شکل وقتی که اسپن بی چرخش نزولی داره، وقتی 26 کندل به سمت عقب میریم و همزمان بر روی نمودار قیمت بازه 52 دلار رو بررسی میکنیم، مشاهده میکنیم که همزمان با چرخش نزولی اسپن بی پایین ترین کف بازه 52 دلار شکسته شده و این چرخش اسپن بی ما یک چرخش معتبر هستش که علاوه بر تغییر ساختار باعث میشه که بالاترین سقف بازه 52 دلار ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته بشه. ما از دیدگاه پروکسکشن وقتی که سقف کف فرعی شکسته میشد باعث به وجود آمدن سقف کف اصلی میشد و همچنین وقتی که سقف کف های اصلی شکسته میشدن باعث تشکیل سقف کف های معتبر میشدن. از دیدگاه ایچیموکو اومدیم اینو خیلی ساده و راحت ترش کردیم و گفتیم که با چرخش معتبر اجزا میتونیم سقف کف های فرعی اصلی و معتبر رو تشخیص بدیم و اشاره شد که وقتی که خط تنکانسن ما، این خط آبی رنگ ما، چرخش معتبر داره، در واقع باعث تشکیل سقف و کف‌های فرعی میشه. اینجا خط تنکانسن ما یک چرخش نزولی معتبر داره. چرا؟ چون بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 9 دوره ما شکسته شده با این شادوی قیمت و از نقطه چرخش 9 کندل به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. همچنین چرخش معتبر کیجونسن که این خط قرمز رنگ هستش برای ما سقف و کف‌های اصلی رو تشکیل میده. به عنوان مثال وقتی که اینجا بر روی شکل خط کیجونسن ما چرخش نزولی معتبر داشته، مشاهده میکنیم که همزمان بر روی نمودار قیمت هم پایین ترین کف بازه 26 دوره توسط این کندل شکسته شده. در نتیجه از نقطه چرخش معتبر کیجونسن، جایی که تغییر شیب میده از حالت صعودی به نزولی یا حالت مثبت به منفی، بالاترین سقف بازه 26 دوره ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و سقف فرعی ما تبدیل به سقف اصلی میشه. همچنین در ادامه وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی معتبر داره، ما 26 کندل به سمت عقب میریم و اینو میایم بررسی میکنیم بر روی نمودار قیمت، مشاهده میکنیم که پایین ترین کف بازه شکسته شده. در نتیجه از نقطه شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که تغییر ساختار را برای ما مشخص میکنه باعث تشکیل سقف و کف‌های معتبر میشه. سقف و کف‌هایی که در اثر تغییر ساختار به وجود میان، سقف و کف‌های معتبری که در اثر تغییر ساختار به وجود میان برای ما اعتبار بیشتری دارن نسبت به سقف و کف‌هایی که در جهت ساختار یا ادامه ساختار به وجود میان. در اینجا وقتی که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته میشه، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه، ولی
اسپن بی ما یا خط اسپن بی ما چرخش معتبر نداشته، یعنی تغییر ساختار نداشته. این تشکیل سقف و کف‌های معتبر در جهت ساختار یا ادامه ساختار بوده. این سقف و کف‌های معتبر در حالت دوم که در جهت ساختار یا ادامه ساختار به وجود میان اعتبار کمتری دارن نسبت به سقف و کف‌های معتبری که در اثر چرخش معتبر اسپن بی یا تغییر ساختار به وجود میان. پس سقف و کف‌های معتبری که در اثر تغییر ساختار یا چرخش معتبر اسپن بی تشکیل میشن اعتبار بالاتری دارن نسبت به سقف و کف‌های معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن. در این مورد در جلسات آینده و در جلسه نقدینگی بیشتر صحبت خواهیم کرد و خواهیم گفتش که این سقف و کف‌های معتبر داخلی و این سقف و کف‌های معتبر خارجی معادل نقدینگی داخلی و نقدینگی خارجی خواهند بود. همچنین در جلسه گذشته به چرخش همزمانی اجزا اشاره کردیم و اشاره شد که وقتی که میانگین‌های 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره بالاترین سقفشون یا پایین‌ترین کفشون همزمان شکسته میشه، ما شاهد چرخش همزمانی هستیم و چرخش همزمانی نشان دهنده یک حرکت با مومنتوم قوی هستش. بر روی شکل مشاهده میکنید که همزمان بالاترین سقف بازه 26 دوره و 52 دوره شکسته شده، یعنی همزمان خط کی-جونسن ما و اسپن بی ما چرخش صعودی معتبر داشتن. در نتیجه ما به این چرخش یک چرخش همزمانی یا یک چرخش برابری میگیم. چرخش های همزمانی یا برابری نشان دهنده یک حرکت قوی‌تر یا با مومنتوم قوی‌تر هستند. خب ما از چرخش های همزمانی انتظار یک حرکت قوی‌تر و سریع‌تر رو داریم نسبت به چرخش هایی که همزمانی انجام نمیشه. خب این موارد رو در جلسه گذشته اشاره کردیم و در این جلسه خلاصه به این موارد اشاره شد. در این جلسه قصد داریم که با تشخیص و رسم سطوح معتبر آشنا بشیم. در ابتدا از دیدگاه پروسکشن تشخیص و رسم سطوح معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا را خواهیم گفت و در ادامه از دیدگاه ایچیموکو تشخیص و رسم سطوح معتبر رو توضیح خواهیم داد. از دیدگاه پروسکشن وقتی که سقف و کف فرعی یا آخرین سقف و کف فرعی شکسته میشه برای ما تشکیل سقف و کف اصلی رو میده. اینجا وقتی که آخرین کف فرعی ما شکسته میشه بالاترین سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و در ادامه وقتی که آخرین سقف فرعی ما در واقع اینجا شکسته میشه پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع شکست سقف و کف‌های فرعی برای ما سقف و کف‌های اصلی رو تشکیل میدن از دیدگاه پروسکشن. خب اشاره شد که از دیدگاه پروسکشن وقتی که ساختار ما صعودی هستش در واقع سقف و کف‌های اصلی بالاتر تشکیل میشه و وقتی که ساختار ما یا روند ما نزولی هستش سقف و کف‌های اصلی پایین‌تر تشکیل میشه. اینجا مشاهده میکنیم که وقتی که کف اصلی ما پایین‌تر از سقف اصلی ما هست در واقع یک ساختار نزولی رو شاهد هستیم. خب در ادامه وقتی که از دیدگاه پروسکشن آخرین سقف اصلی ما شکسته میشه در یک ساختار نزولی، وقتی که آخرین سقف اصلی ما شکسته میشه ما شاهد تغییر ساختار خواهیم بود و از نقطه شکست تا سقف اصلی ما
اگر یک خط در نظر بگیریم پایین ترین کفش رو به عنوان کف معتبر یا سطح تقاضا یا کف تقاضا در نظر میگیریم و از این کف یک خط یا نیم خط به عنوان کف معتبر یا کف تقاضا رسم میکنیم. خب اینجا مشاهده میشه چون این تغییر ساختار ما از یک ناحیه رنج به وجود میاد، یعنی بعد از یک ناحیه رنج قیمتی ما شاهد تغییر ساختار هستیم، ما میتونیم این کف تقاضا رو به عنوان یک کف تقاضای رنج در نظر بگیریم. یعنی بعد از تشکیل یک ناحیه رنج ما شاهد شکست آخرین سقف اصلی و تغییر ساختار هستیم که این کف اصلی ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. وقتی که این سقف اصلی ما شکسته میشه، پایین ترین کف از نقطه شکست تا این سقف اصلی ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. کف اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه و از یک خط میایم رسم میکنیم، از این کف معتبر یک خط به عنوان سطح تقاضامون در نظر میگیریم. چون این سطح تقاضای ما یا کف تقاضای ما یا کف معتبر ما از یک ناحیه رنج بعد از یک ناحیه رنج تشکیل میشه، ما میتونیم به عنوان یک کف تقاضای رنج در نظر بگیریم. در ادامه وقتی که از دیدگاه پروتکشن آخرین کف فرعی ما شکسته میشه، بالاترین سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین که وقتی که سقف فرعی شکسته میشه، پایین ترین کف ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. خب اشاره شد که در پروتکشن شکست سقف کف‌های فرعی برای ما سقف کف‌های اصلی رو مشخص میکنه و تشخیص میده. اینجا در ابتدا با شکست آخرین کف فرعی این سقف فرعی برای ما مشخص شد و این ناحیه رنج بین این کف اصلی و سقف اصلی مشخص شد و در ادامه وقتی که سقف فرعی ما شکسته شد در این نقطه، پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در ادامه وقتی که سقف اصلی ما اینجا شکسته میشه، پایین ترین کف از نقطه شکست تا این سقف اصلی ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و چون این کف معتبر ما بعد از یک برگشت قیمتی به صورت نقطه‌ای یا لحظه‌ای یا پیوتی هستش، میتونیم به عنوان یک کف معتبر یا یک سطح تقاضای پیوتی در نظر بگیریم. در واقع این کف معتبر یا این سطح تقاضای ما بعد از یک چرخش قیمت که به صورت نقطه‌ای یا پیوتی بود تشکیل شده، ما میتونیم اون به عنوان یک کف معتبر پیوتی در نظر بگیریم. این که ما کف معتبرمون یا اینجا سطح تقاضامون به صورت رنج باشه یا پیوتی باشه مهم نیست. اینجا صرفا میخوایم نشون بدیم که این کف معتبر یا این سطح تقاضا بعد از یک ناحیه رنج یا یک حرکت پیوتی به وجود اومده. مهم اینجا این نکته است که این کف معتبر ما اعتبار بیشتری نسبت به این کف معتبر داره. چرا؟ چون در این کف معتبر ما تغییر ساختار تشکیل شده یا به وجود اومده، ولی این کف معتبر ما در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار هستش. در نتیجه این کف معتبر ما که در اثر تغییر ساختار به وجود آمده یا تشکیل شده اعتبار بیشتری داره نسبت به این کف معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل شده. در ادامه وقتی که آخرین کف فرعی ما شکسته میشه، بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین وقتی که آخرین سقف فرعی ما شکسته میشه، پایین ترین کف از نقطه شکست تا سقف فرعی ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در ادامه شاهد این هستیم که سقف اصلی ما شکسته شده اینجا و پایین ترین از نقطه شکست تا این سقف اصلی ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. مجدد اشاره میکنم که در پروتکشن شکست سقف کف های فرعی
سقف و کف‌های اصلی رو مشخص میکنه یا تشکیل میده و شکست سقف و کف‌های اصلی برای ما سقف و کف‌های معتبر رو تشکیل میدن. خب وقتی که این سقف اصلی ما شکسته میشه، پایین ترین کف از نقطه شکست تا این سقف اصلی به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع این کف اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه. خب این کف معتبر ما چون در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار هست، اعتبار کمتری داره نسبت به این کف معتبری که در اثر تغییر ساختار به وجود اومده. خب وقتی که اینجا در واقع آخرین کف فرعی ما شکسته میشه، در این نقطه بالاترین سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و همچنین وقتی که در این نقطه آخرین کف اصلی ما شکسته میشه، ما شاهد تغییر ساختار هستیم. در واقع شکست سقف و کف‌های اصلی در پروسکشن برای ما تغییر ساختار رو مشخص میکنن. علاوه بر این که شکست سقف و کف‌های اصلی تغییر ساختار رو برای ما مشخص میکنن، برای ما سقف و کف‌های معتبر هم تشخیص میدن و مشخص میکنن. خب اینجا با شکست آخرین کف اصلی در واقع تغییر ساختار برای ما تشکیل شد و مشخص شد و بالاترین سقف از نقطه شکست تا این کف اصلی ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و وقتی که میایم یک خطی از این سقف معتبرمون رسم میکنیم، مشاهده میکنیم که این تشکیل سقف معتبر یا سطح عرضه بعد از یک ناحیه رنج بوده. پس ما میتونیم این سطح عرضمون رو به عنوان یک سطح عرضه رنج در نظر بگیریم، چون بعد از یک تشکیل یک ناحیه رنج ما شاهد تغییر ساختار اینجا هستیم. در نتیجه این سطح عرضه ما یک سطح هستش که از یک ناحیه رنج تشکیل شده و وجود اومده. خب در ادامه این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و در واقع پایین ترین کف از نقطه شکست به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. همچنین وقتی که این کف فرعی شکسته میشه، بالاترین سقف از نقطه شکست تا این کف فرعی ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه از دیدگاه پروسکشن و وقتی که کف اصلی ما شکسته میشه، بالاترین سقف به عنوان معتبر در نظر گرفته میشه. چون در اثر یک حالت چرخش قیمتی یا پیوت قیمتی هستش، ما میتونیم این سقف معتبر رو به عنوان یک سطح عرضه پیوتی در نظر بگیریم، چون در اثر یک چرخش قیمت به وجود اومده، نه در اثر یک رنج قیمتی. اشاره شد که سطوح معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا مهم نیستش که در اثر رنج قیمتی به وجود میان یا در اثر پیوت قیمتی به وجود میان. ما صرفاً میخوایم اینجا اشاره کنیم که بعد از تشکیل یک رنج قیمتی ما شاهد تشکیل یک سطح و همچنین اینجا بعد از یک پیوت قیمتی ما شاهد تشکیل یک سطح عرضه یا یک سقف معتبر هستیم. خب این از دیدگاه پروسکشن بود، تشخیص سقف و کف‌های معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا، فرقی نداره. میخوایم از دیدگاه ایچیموکو خیلی ساده تر و دقیق تر این سقف و کف‌های معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا رو تشخیص بدیم. از دیدگاه ایچیموکو وقتی که در بازه 52 دوره پایین ترین یا بالاترین بازه شکسته میشه، ما شاهد تشکیل سقف و کف‌های معتبر هستیم. اینجا بر روی شکل مشاهده میکنید که وقتی که
پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده در این نقطه، از نقطه شکست یک بازه 50 دوره به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 50 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب همزمان مشاهده میکنیم که بر روی خط اسپن بی هم اسپن بی ما چرخش معتبر داشته، یعنی شیبش از حالت صعودی به نزولی یا از شیب مثبت به شیب منفی تغییر داده شده. در نتیجه این چرخش اسپن بی ما یک چرخش معتبر هستش، یعنی علاوه بر این که باعث تغییر ساختار میشه، باعث تشکیل سقف و کف‌های معتبر هم میشه. ما در واقع سقف و کف‌های معتبر رو با چرخش اسپن بی مشخص میکنیم و وقتی که چرخش اسپن بی معتبر باشه، سقف و کف‌هایی هم که تشکیل میشه اعتبار بالاتری دارن. ولی وقتی که صرفاً بخوایم بیایم و بالاتر یا پایین‌تر بازه 50 دوره رو شکستش رو به عنوان تشکیل سقف و کف‌های معتبر در نظر بگیریم، اعتبارشون پایین‌تر از سقف و کف‌های معتبری هستن که در اثر تغییر ساختار به وجود میان. اینجا مشاهده میشه که اسپن بی ما چرخش نزولی داشته و ما وقتی که 26 کندل میایم عقب‌تر بر روی نمودار قیمت مشاهده میکنیم که پایین‌ترین کف بازه 50 دوره شکسته شده. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره از نقطه شکست به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. در واقع ما اینجا یک تغییر ساختار داریم چون چرخش معتبر اسپن بی رو داشتیم. اینجا اسپن بی ما چرخش داشته. وقتی میایم بر روی نمودار قیمت بررسی انجام میدیم، میبینیم که پایین ترین کف بازه 50 دوره هم شکسته شده. در نتیجه چرخش معتبره. اشاره شد که چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر تغییر ساختار برای ما سقف و کف‌های معتبر رو تشکیل میده. خب اینجا علاوه بر این که تغییر ساختار داشتیم از حالت صعودی به نزولی، از نقطه شکست که این نقطه میشه، نقطه شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره که این نقطه میشه، یک بازه 50 دوره وقتی به سمت عقب میریم، بالاترین سقف بازه 50 دوره به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. در ادامه مشاهده میکنیم که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما در این نقطه شکسته شده، ولی وقتی که میایم بر روی خط اسپن بی بررسی میکنیم، میبینیم که اسپن بی ما چرخش معتبر نداشته، صرفاً بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته شده. اینجا بالاترین سقف بازه 50 دوره به عنوان سقف معتبر تشکیل میشود، ولی اعتبار این سقف معتبر کمتر از این سقف معتبری هستش که در اثر تغییر ساختار به وجود میاد. این سقف معتبر ما تو این حالت دوم در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار به وجود اومده. بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 50 دوره اینجا شکسته شده، بله، ولی چرخش معتبری در اسپن بی نداشتیم، یعنی تغییر ساختار نداشتیم. در جهت ساختار یا ادامه ساختار سقف و کف‌های معتبر تشکیل شدن. در نتیجه اعتبار سقف و کف‌های معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن اعتبار کمتری دارن نسبت به سقف و کف‌های معتبری که در اثر تغییر ساختار به وجود میان. این که میگیم اعتبار کمتری دارن، این نیستش که قیمت واکنش نده به این سقف و کف‌ها. این مورد هستش که قیمت وقتی که نزدیک سقف و کف‌های معتبری میشه که در اثر تغییر ساختار هست، احتمال واکنشش و برگشت قیمتش بسیار بیشتر از سقف و کف‌های معتبری هستن که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن. این اعتبار از این جهت هستش. خب اینجا مشاهده میکنیم که حتی اینجا هم دوباره پایین ترین کف بازه 50 دوره ما شکسته شده تو این نقطه. بعد از این شکست اینجا هم باز پایین ترین بازه 50 دوره شکسته شده، تو این نقطه هم باز با این شادو شکسته شده. باز وقتی که یک بازه 50 دوره از نقطه شکست به سمت عقب رسم می‌کنیم، همچنان بالاترین سقف 50 دوره ما این نقطه هستش و همچنان این نقطه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. اینجا شکسته شده پایین ترین
کف بازه 52. اولین شکست بوده که از حالت شیب صعودی به نزولی تبدیل میشه، بله، ولی در ادامه ما شاهد شکست پایین ترین کف بازه 52 در این کندل و در این شادو هستیم. ولی وقتی که یک بازه یا باکس 52 از این نقاط به سمت عقب رسم می‌کنیم، همچنان بالاترین سقف بازه 52 ما این نقطه است و همچنان این نقطه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. ولی در ادامه اینجا وقتی که پایین ترین کف بازه 52 ما شکسته میشه و ما میایم یک بازه از این نقطه رسم میکنیم، یک بازه 52 و به سمت عقب از این نقطه رسم میکنیم، مشاهده میکنیم که در این بازه 52 این سقف دیگه به عنوان بالاترین سقف بازه 52 در نظر گرفته میشه. در نتیجه این سقف به عنوان یک سقف معتبر در نظر گرفته میشه. یعنی تا موقعی که در بازه 52 ما همچنان سقف به عنوان بالاترین سقف باشه، همون سقف به عنوان سقف معتبره. ولی وقتی که بازه ما تغییر پیدا میکنه و ما میایم یک بازه 52 به سمت عقب میریم و اینجا مشاهده میکنیم که دیگه در بازه 52 از این نقطه وقتی یک بازه 52 به سمت عقب میکشیم، مشاهده میکنیم که دیگه این نقطه به عنوان یک سقف معتبر هستش. یعنی این نقطه در واقع به عنوان بالاترین سقف بازه 52 ما هستش که به عنوان یک سقف معتبر در نظر گرفتیم. ولی چون این سقف معتبر در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار بوده، اعتبار کمتری از این سقف معتبر داره که در اثر تغییر ساختار به وجود میاد. خب در ادامه مشاهده میکنیم که با شکست بالاترین سقف بازه 52 ما در این نقطه ما شاهد تغییر ساختار هستیم. چرا؟ چون وقتی 26 کندل به سمت جلو میریم مشاهده میکنیم که اسپند بی ما هم چرخیده. خب این چرخش اسپند بی معتبره دیگه، چون همزمان بر روی نمودار قیمت اومده بالاترین سقف بازه 52 ما شکسته شده. در نتیجه این چرخش اسپند بی ما، چرخش صعودی اسپند بی ما چرخش معتبره. وقتی چرخش معتبری باشه، علاوه بر تغییر ساختار، چرخش معتبر اسپند بی علاوه بر تغییر ساختار باعث تشکیل سقف و کف‌های معتبر هم میشه. خب علاوه بر اینکه تغییر ساختار شاهد هستیم در این نقطه بر روی نمودار قیمت، وقتی که 52 کندل از این نقطه‌ای که شکست بالاترین سقف 52 ایجاد شده 52 کندل به سمت عقب بریم و پایین‌ترین کف 52 را مشخص کنیم، پایین‌ترین کف 52 ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع ما با شکست بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف بازه 52 بر روی نمودار قیمت میتونیم سقف و کف‌های معتبر را تشخیص بدیم. راحت‌تر از پراسکشن. در پراسکشن می اومدیم می گفتیم که وقتی که سقف و کف اصلی شکسته بشه برای ما سقف و کف‌های معتبر رو به وجود میارن. اینجا میایم میگیم که بر روی نمودار قیمت وقتی که بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف بازه یا باکس 52 شکسته بشه برای ما سقف و کف‌های معتبر به وجود میارن. در اینجا بالاترین سقف بازه 52 ما شکسته شد، از نقطه شکست 52 کندل به سمت عقب میریم، پایین ترین کف بازه 52 را مشخص میکنیم، به عنوان کف معتبر در نظر میگیریم و یک نیم خط به عنوان سطح کف معتبر در نظر میگیریم. پس از دیدگاه ایچیموکو تشخیص سقف و کف‌های معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا خیلی راحت‌تر، ساده‌تر و دقیق‌تر شده و ما راحت با رسم یک باکس یا بازه 52 و شکست بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف اون بازه 52 میتونیم سقف و کف‌های معتبر رو تشخیص بدیم. وقتی که بالاترین سقف بازه 52 شکسته میشه، پایین‌ترین کف بازه 52 به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. وقتی که پایین‌ترین کف بازه 52 شکسته میشه، بالاترین سقف بازه 52 به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع شکست بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف بازه 52 برای ما سقف و کف‌های معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا را از دیدگاه ایچیموکو به وجود میاره و این تشخیص خیلی ساده‌تر و
و دقیق تر شده. خب در شکل بعدی مشاهده میکنیم که با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شاهد این هستیم که بالاترین سقف بازه 52 دوره از نقطه‌ای که شکست انجام میشه، اگر یک باکسی رسم کنیم بالاترین سقف بازه 52 رو مشخص کنیم، بالاترین سقف بازه 52 دوره برای ما سقف معتبر رو تشکیل میده. در حقیقت شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره باعث میشه که در اون بازه 52 دوره بالاترین سقف بازه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته بشه. در پروتکشن میگفتیم شکست سقف کف‌های اصلی باعث تشکیل سقف کف‌های معتبر میشه. اینجا به راحتی میگیم شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره باعث میشه که بالاترین سقف بازه 52 دوره به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب اینجا ما شاهد این هستیم که در ادامه ساختار یا جهت ساختار این سقف کف تشکیل شده، نه در اثر تغییر ساختار. چون اگر به شیب خط اسپن بی دقت کنیم مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی از قبل نزولی هستش و تغییر ساختار از قبل مشخص شده در واقع، و ما شاهد این هستیم که در ادامه ساختار نزولی یا در جهت ساختار نزولی شاهد شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره هستیم و بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته شده. خب این حالت تشکیل سقف کف‌های معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار به وجود میان اعتبار کمتری از سقف کف‌های معتبری دارن که در اثر تغییر ساختار مشخص میشن. خب اینجا مشاهده میکنیم که حتی اگر اینجا یک باکس رسم کردیم و پایین ترین کف بازه 52 دوره ما در این نقاط هم شکسته میشد که شده، مشاهده میکردیم باز همچنان احتمالاً این سقف به عنوان بالاترین سقف بازه 52 دوره در نظر گرفته میشد. پس همچنان این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشد. من اینجا اومدم آخرین شکست کف 50 دوره در نظر گرفتم. خب اینجا ما 50 دوره شکسته شده، اینجا هم شکسته شده، ولی من اومدم اینجا رو در نظر گرفتم که به شما بگم که وقتی از این نقطه ما یک بازه یا باکس 50 دوره به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 50 دوره ما به عنوان سقف معتبر نظر گرفته میشه. خب اینجا هم همچنین، اینجا هم شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره داشتیم، ولی وقتی که یک باکس یا بازه 50 دوره به سمت عقب میرفتیم همچنان بالاترین سقف بازه 50 دوره ما این نقطه بود. پس همچنان این نقطه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشد. خب در واقع در ادامه ساختار یا جهت ساختار این سقف معتبر ما تشکیل شده، نه در اثر تغییر ساختار. گفتیم سقف کف‌های معتبر یا در اثر تغییر ساختار به وجود میان یا در ادامه ساختار یا در جهت ساختار به وجود میان، که سقف و کف‌هایی که در ادامه ساختار یا جهت ساختار به وجود میان اعتبار کمتری از سقف و کف‌های معتبری دارن که در اثر تغییر ساختار مشخص میشن. خب اینجا مشاهده میکنیم که با شکست بالاترین بازه 52 دوره ما در حقیقت تغییر ساختار به وجود اومده و وقتی ما 26 کندل به سمت جلو بریم بر روی خط اسپن بی چرخش صعودی اسپن بی رو مشاهده میکنیم. اینجا بر روی نمودار قیمت با شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره ما مشخص کردیم که تغییر ساختار شده. وقتی که 26 کندل به سمت جلو میریم، چون اسپن بی ما طبق تعریفمون همیشه 26 کندل نسبت به لایو چارت جلوتره دیگه، ما وقتی 26 کندل به سمت جلو میریم همزمان با شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره 26 کندل وقتی به سمت جلو میریم مشاهده میکنیم که خط اسپن بی ما چرخش صعودی معتبر داشته و شیبش از منفی به مثبت یا از نزولی به صعودی تغییر پیدا کرده. خب این چرخش معتبر هستش. چرا؟ چون بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته شده.
خب در چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر تغییر ساختار شاهد تشکیل سقف و کف‌های معتبر هم هستیم. چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر که تغییر ساختار رو برای ما مشخص میکنه، سقف و کف‌های معتبر هم برای ما مشخص میکنه. خب اینجا از نقطه شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره اگر یک باکس یا بازه 50 دوره به سمت عقب بریم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. پایین ترین کف بازه 50 دوره ما از نقطه شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره ما، یک باکس اگه 50 دوره به سمت عقب بریم، اینجا پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر مشخص میشه. چون این کف معتبر در اثر تغییر ساختار به وجود اومده، اعتبار بیشتری داره. در ادامه با شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره از نقطه شکست اگر 52 کندل به سمت عقب بریم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. ولی چون این کف معتبر در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار صعودی تشکیل شده، اعتبار کمتری نسبت به این کف معتبری داره که در اثر تغییر ساختار تشکیل شده. در واقع سقف و کف‌هایی که در اثر تغییر ساختار به وجود میان اعتبار بالاتری دارن نسبت به سقف و کف‌های معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن. خب اینجا مشاهده میکنیم ما شاهد یک سویچ کومو نزولی هستیم، ولی از دیدگاه سبک سطوح معتبر ایچیموکو ما اینجا مجاز نیستیم که بگیم ساختار ما نزولی شده، چون شیب اسپن بی ما تغییر پیدا نکرده و ما شاهد یک چرخش نزولی معتبر اسپن بی نیستیم و صرفاً با سویچ کومو ما نمیتونیم ساختار رو مشخص کنیم و این یک تعریف کاملا اشتباهی هستش که ما بیایم با سویچ کومو تشخیص بدیم که ساختارمون صعودی یا نزولی شده. از این کومو بر روی نمودار فراوان مشاهده میکنیم که زده میشه و هیچ تغییر ساختاری ایجاد نمیشه، برای اینکه شیب اسپن بی ما یا چرخش معتبر اسپن بی ما اینجا تایید نشده و ما تعریف تغییر ساختار رو با چرخش معتبر اسپن بی مشخص میکنیم که چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که شیب اسپن بی تغییر پیدا میکنه از صعودی به نزولی یا برعکس، باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته بشه. آیا سقف و کف‌های معتبر یا سطوح معتبر هم شکسته میشن؟ بله، سقف و کف‌های معتبر هم شکسته میشن، ولی در سبک سطوح معتبر یا از دیدگاه ایچیموکو ما با قیمت تایید شکست سطوح معتبر رو نمیگیریم یا بقیه سطوح هم با قیمت تایید شکست نمیگیریم. ما در ایچیموکو یا از دیدگاه ایچیموکو عبور خط تنکانسن از سطوح معتبر یا سقف‌های کف معتبر برای ما تایید شکست اون سطح معتبر هستش. در واقع وقتی که تنکانسن از سقف کف معتبری عبور پیدا میکنه، حجم سفارشات اون سقف و کف مصرف میشه و اون سقف و کف بی اعتبار میشن، سفارشاتش مصرف شده میشه و میتونیم اون سقف و کف رو در نظر نگیریم و حذفش کنیم. در واقع سقف و کف های معتبر مثل سطوح عرضه و تقاضا یک بار مصرف هستند. از دیدگاه پراسکشن وقتی که قیمت از سقف و کف معتبری عبور پیدا میکرد، ما اون سقف و کف رو حذف میکردیم از دیدگاه پراسکشن و سفارشات اون سقف و کف مصرف میشد. در ایچیموکو یا از
دیدگاه ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو وقتی که تنکانسن از سقف و کف معتبری عبور میکنه، اون سقف و کف سفارشاتش مصرف میشن، بی اعتبار میشن و در واقع سقف و کف‌های معتبر مثل سطوح عرضه و تقاضا در پراس اکشن یک بار مصرف هستن. خب در پراس اکشن زیاد شاهد این مورد بودیم که قیمت از سقف و کفی عبور کرده، حتی کلوز کندل رو شاهد هستیم که زده میشه در بالا یا پایین سقف و کفی، ولی باز شکست معتبری به وجود نمیاد. شاید این هستیم که باز دوباره قیمت برمیگرده، حتی با شکست توسط کندل شاید برگشت قیمت از اون سقف و کف هستیم. این نشون میده که خیلی از شکست هایی که در پراس اکشن توسط کندل انجام میشه شکست های معتبری نیستن. من نمیخوام از کلمه فیک استفاده کنم، میگم شکست های معتبری نیستن. ولی وقتی که با تنکانسن، با خط تنکانسن تایید شکست میگیریم، این شکست بسیار معتبرتر هستش. چرا؟ چون خط تنکانسن در جلسات قبل اشاره کردیم در واقع تایید کننده حرکات قیمت یا کندل هستش. مشاهده میکنید خط تنکانسن نزدیکترین خطی هستش که با کندل حرکت میکنه، چون میانگین تنکانسن پایین ترین میانگین هستش. تنکانسن از پایین ترین میانگین که میانگین 9 دوره هستش تشکیل شده، پس همواره نزدیک قیمت حرکت میکنه و تایید کننده حرکت قیمت هستش. و وقتی میایم شکست سقف و کفی رو، اینجا سقف و کف معتبر، با تنکانسن تایید میگیریم، اعتبار شکست بسیار بالاتر از شکستی هستش که با کندل انجام میشه. خیلی از شکست هایی بر روی نمودار قیمتی وقتی که میایم بررسی میکنیم مشاهده میکنیم که توسط کندل شکسته شده ولی تنکانسن اون شکست رو تایید نکرده و بعد مشاهده میکنیم که قیمت برگشته از اون سطح، چون تنکانسن تاییدش نکرده. ولی وقتی که سطحی رو شکستش رو تنکانسن عبور میکنه، یعنی تنکانسن از اون سطح عبور میکنه، اون شکست برای ما یه شکست معتبر میشه، یعنی در واقع تایید کننده شکست کندلی هستش، شکست با تنکانسن. اینجا وقتی که خط تنکانسن از سطح معتبر عبور پیدا میکنه، در واقع این سطح شکسته میشه، این سطح معتبر، و سفارشات این سطح مصرف میشه و این سطح در واقع بی اعتبار میشه و حذف میشه. شکست سقف و کف‌های معتبر از دیدگاه ایچیموکو با عبور یا شکست تنکانسن هستش. خب برای اینکه یادگیری این جلسه بهتر و دقیق‌تر باشه، بر روی نمودار قیمت واقعی هم با هم تشخیص سطوح معتبر و همچنین رسم سطوح معتبر رو بررسی خواهیم کرد. با من همراه باشید. نمودار قیمتی بیت کوین رو مشاهده می‌کنید. قصد داریم که تشخیص و رسم سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر رو بر روی نمودار قیمتی مشخص کنیم. در ابتدا با مشاهده شیب خط اسپن بی که یک شیب نزولی یا منفی هست، در یک نگاه تشخیص میدیم که ساختار ما از دیدگاه ایچیموکو نزولی هستش. با یک نگاه ساده و دقیق به شیب و جهت خط اسپن بی مشاهده میکنیم که ساختار ما در این تایم نزولی هستش. در واقع از دیدگاه ایچیموکو تشخیص ساختار بسیار ساده و دقیق شده. ما حتی با یک نگاه چشمی در یک لحظه میتونیم
جهت ساختار رو مشخص کنیم. خب از دیدگاه پراکتیس اکشن باید می اومدیم و سقف و کف‌های اصلی رو مشخص می‌کردیم و در صورتی که سقف و کف‌های اصلیمون سقف و کف‌های پایین‌تری تشکیل می‌شد، سقف و کف‌های اصلی پایین‌تر تشکیل می‌شد، می‌گفتیم ساختار نزولی هستش. ولی اینجا از دیدگاه ایچیموکو خیلی راحت و ساده در یک لحظه با نگاه به جهت و شیب خط اسپن بی متوجه میشیم که ساختار ما نزولی هستش. صرفاً از روی سویچ کومو ما ساختار رو تشخیص نمیدیم. ما با جهت و شیب خط اسپن بی و چرخش معتبر اسپن بی ما میایم از دیدگاه ایچیموکو ساختار رو تشخیص میدیم. خب اینجا همونطور که مشاهده میکنید تنکانسن ما چرخش داشته و چون در بازه 9 دوره بالاترین سقف بازه ما شکسته شده، ما چرخشمون یک چرخش معتبر هستش. اینجا بازه 8 دوره کشیده شد به این دلیل که در این پلتفرم معاملاتی کندل اول محاسبه نمیشه و ما در واقع باید یک بازه 8 دوره رسم کنیم و وقتی که به صورت چشمی شمارش انجام میدیم در واقع 9 کندل هستش. خب از نقطه چرخش تنکانسن وقتی که یک بازه 9 دوره به سمت عقب رسم میکنیم مشاهده میکنیم که بالاترین سقف این بازه 9 دوره شکسته شده و این چرخش تنکانسن ما یک چرخش معتبر هستش. ما تعریف چرخش معتبر رو در جلسه گذشته اشاره کردیم و گفتیم که چرخشی معتبر هستش که علاوه بر این که جهت و شیب اجزای تنکانسن، کیجونسن و اسپن بی تغییر پیدا میکنه، باید بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره شکسته بشه. اینجا تنکانسن ما یک چرخش صعودی داشته و بر روی نمودار قیمت هم کاملا مشخص هستش که بالاترین سقف بازه 9 دوره با این کندل و شادو شکسته میشه. در نتیجه پایین ترین کف بازه 9 دوره ما به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه. در واقع این کف به عنوان کف فرعی. چرخش معتبر تنکانسن برای ما کف و سقف‌های فرعی رو مشخص میکرد. وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که در این نقطه خط کیجونسن ما که این خط قرمز رنگ هستش چرخش داشته و وقتی که میایم بررسی میکنیم بر روی نمودار قیمت مشخص میشه که این چرخش یک چرخش معتبر بوده. چرا؟ چون در بازه 26 دوره بالاترین سقف بازه ما شکسته شده که این سقف میشه. بالاترین سقف بازه 26 دوره ما این شادو قیمت میشه که با این شادو قیمت یا با این کندل شکسته شده. در واقع با این کندل شکسته شده. در نتیجه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. پس این کف فرعی که با چرخش تنکانسن مشخص شد تبدیل به کف اصلی میشه که با چرخش کیجونسن مشخص شده. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و مشاهده میکنیم که بر روی نمودار خط اسپن بی ما یک چرخش داشتیم. برای اینکه بررسی کنیم که این چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر هستش باید از نقطه‌ای که چرخش اسپن بی انجام میشه ما 26 کندل به سمت عقب حرکت کنیم. چرا؟ چون همیشه خط اسپن بی ما نسبت به لایو چارت یا کندل 26 کندل به سمت جلو هستش و در
فاز آینده چارت قرار داره. خب ما وقتی که 26 کندل به سمت عقب میریم مشاهده میکنیم که در این نقطه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته شده. در واقع اینجا اگر یک بازه 52 دوره به سمت عقب بکشیم مشخص میشه که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما با این کندل یا با این شادو کندل شکسته شده در این نقطه. دقیقاً در اینجا بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته شده. در نتیجه از نقطه‌ای که شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره انجام میشه، اگر یک بازه 52 دوره به سمت عقب بکشیم پایین‌ترین کف بازه 52 دوره ما اینجا میشه و این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. از نقطه‌ای که کف ما معتبر میشه ما یک نیم خط میکشیم و این کف رو به عنوان یک کف معتبر در نظر میگیریم. خب چون این کف معتبر در اثر تغییر ساختار به وجود اومده، یک کف معتبر با اعتبار بالا هستش. یعنی اینجا اسپن بی ما چرخش معتبر داشت، هم باعث تغییر ساختار شده در این نقطه، ما هم تغییر ساختار داشتیم در این نقطه و هم باعث تشکیل کف معتبر شده و این کف معتبر ما در اثر تغییر ساختار به وجود آمده و یک کف معتبر با اعتبار بالا هستش. یعنی اگر قیمت به این کف معتبر نزدیک بشه ما انتظار برگشت قیمت از این کف معتبر رو خواهیم داشت. چرا؟ چون همونطور که در جلسات قبل اشاره شد در سقف و کف‌های معتبر سفارشات خرید و فروش معامله‌گران بزرگ و سازمانی قرار داده میشه و ما وقتی که قیمت به این کف و سقف‌های معتبر نزدیک میشه انتظار برگشت و ریورس قیمت از این کف و سقف‌ها رو داریم. حالا کف سقف معتبری که در اثر تغییر ساختار یا چرخش معتبر اسپن بی تشکیل میشه اعتبار بالاتری داره از کف و سقف‌هایی که در جهت ساختار یا در ادامه ساختار تشکیل میشن. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. همچنان ساختار ما صعودی هستش چون که شیب اسپن بی ما همونطور که مشاهده میکنید مثبت و صعودی هستش. بعد از این چرخش معتبری که انجام شد و شیب از حالت نزولی به صعودی شیب اسپن بی تغییر کرد و بر روی نمودار قیمت هم اومدیم بررسی کردیم دیدیم چرخشش یک چرخش معتبره چون که بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته شده. شیب اسپن بی ما همچنان صعودی هستش و نشان دهنده یک ساختار صعودی هستش. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و همچنان ساختار ما یک ساختار صعودی هستش. ساختار صعودی هستش چرا؟ چون که شیب اسپن بی ما همچنان مثبت و صعودی هستش. یعنی با یک نگاه ساده ما میتونیم راحت تشخیص بدیم که ساختار ما یک ساختار صعودی هستش. خب اینجا کف معتبر ما تشکیل شد. در این نقطه مشاهده میکنیم که تنکانسن ما یک چرخش نزولی داشته و وقتی که بر روی نمودار قیمت از نقطه چرخش میایم و یک بازه 9 دوره به سمت عقب رسم میکنیم مشاهده میکنیم که پایین ترین کف این بازه 9 دوره ما با این کندل شکسته شده و این چرخش نزولی تنکانسن ما یک چرخش معتبر هستش چون که پایین ترین کف بازه 9 دوره شکسته شده و در نتیجه از نقطه شکست بالاترین سقف بازه
نه دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه و در واقع چرخش معتبر تنکانسن برای ما سقف و کفهای فرعی رو تشکیل میده. اینجا چون یک چرخش نزولی داشته تنکانسن ما، یک چرخش نزولی معتبر، از نقطه چرخش وقتی یک باکس 9 دوره به سمت عقب رسم میکنیم، بالاترین سقف بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی مشخص میشه. خب وقتی به سمت جلوتر حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که خط کیجونسن ما یک چرخش معتبر داشته. از این نقطه که خط کیجونسن ما چرخش داشته، یک چرخش معتبر هم داشته، چرا که پایین ترین کف بازه در واقع 26 دوره ما در این نقطه شکسته شده. با این شادو کوچیک قیمت که مشاهده میکنید اینجا تو این قسمت، پایین ترین کف بازه 26 دوره ما شکسته شده با این شادو کوچیک قیمتی. خب در نتیجه از نقطه‌ای که چرخش انجام میشه وقتی که 26 کندل به سمت عقب میریم، بالاترین سقف بازه 26 دوره رو مشخص میکنیم که این سقف میشه و این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع چرخش معتبر کیجونسن برای ما سقف و کفهای اصلی رو مشخص میکنه. خب ما اینجا باید یه نکته رو بگیم. ما در پراکتیس اکشن در تشخیص ساختار می اومدیم میگفتیم که ساختار اصلی ما بین کف و سقف اصلی یا بین کف و سقف معتبر تشکیل میشه و هر حرکتی که بین این کف و سقف اصلی به وجود میاد برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک هستش. خب اینجا در واقع با چرخش نزولی معتبر کیجونسن این سقف به عنوان سقف اصلی مشخص میشه و رنج حرکتی ما یا ساختار صعودی اصلی ما بین این کف معتبر یا کف اصلی که به کف معتبر تغییر داده شده و این سقف اصلی تشکیل شده. یعنی در واقع رنج حرکتی ما بین این کف معتبر و این سقف اصلی هستش که این سقف اصلی رو در پراکتیس اکشن به این صورت مشخص می‌کردیم، میگفتیم که وقتی که آخرین کف فرعی ما شکسته بشه که در این نقطه هستش، بالاترین سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. اینجا در ایچیموکو و از دیدگاه ایچیموکو میگیم که وقتی که خط کیجونسن ما چرخش نزولی معتبر داره، از نقطه شکست 26 کندل به سمت عقب میریم و بالاترین سقف بازه 26 دوره رو مشخص میکنیم و اون سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع تشخیص سقف و کفهای فرعی و اصلی و همچنین معتبر از دیدگاه ایچیموکو بسیار ساده تر و دقیق تر شده. خب ما اینطوری میتونیم بگیم که چرخش معتبر اسپن بی در ایچیموکو برای ما سقف و کفهای معتبر یا ساختار رو مشخص میکنه و چرخش های معتبر تنکانسن و کیجونسن علاوه بر این که برای ما سقف و کفهای فرعی و اصلی رو مشخص میکنن، برای ما فاز اصلاحی یا پولبک هستن که ما در پراکتیس اکشن اونو در نظر میگرفتیم. یعنی در واقع چرخش تنکانسن و کیجونسن از دیدگاه ایچیموکو برای ما حالت فاز اصلاحی و پولبک هستش. اینجا چرخش معتبر اسپن بی برای ما تغییر ساختار تشکیل داد و ساختار ما از نزولی به صعودی تغییر پیدا کرد. در ادامه با چرخش معتبر نزولی کیجونسن این سقف اصلی برای ما تشکیل شد و رنج حرکتی ما که یک ساختار صعودیه بین این کف معتبر و این سقف اصلی تشکیل شد. رنج ما یا ساختار اصلی ما بین این کف معتبر و این سقف اصلی به وجود اومد و هر حرکتی که بین این سقف اصلی و این کف معتبر که قبلا کف اصلی بوده
تشکیل بشه برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک خواهد بود. خب ما مشاهده میکنیم که در واقع چرخش تنکانسن و چرخش کی-جونسن تا وقتی که یکی از این دو کف و سقف اصلی و معتبر شکسته نشن برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک است. خلاصه به این صورت میشه که چرخش تنکانسن و کی-جونسن برای ما برابر با فاز اصلاحی یا پولبک در پراکسکشن هستش و چرخش معتبر اسپن بی برای ما برابر با فاز ساختار اصلی یا تغییر ساختار در پراکسکشن هستش. خب اینجا با چرخش معتبر صعودی تنکانسن این کف برای ما میشه یک کف فرعی، همچنان که اینجا با چرخش نزولی تنکانسن این سقف برای ما یک سقف فرعی شد. اینجا با چرخش صعودی تنکانسن که یک چرخش معتبر هستش این کف برای ما به یک کف فرعی تبدیل میشه. وقتی که به سمت جلوتر حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که ما اینجا یک سویچ کومو تشکیل شده برای ما، ولی تا وقتی که شیب اسپن بی ما تغییر پیدا نکنه و ما یک چرخش معتبر اسپن بی نداشته باشیم و بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته نشه، برای ما حکم تغییر ساختار به نزولی نیستش و ما نمیتونیم با صرفاً سویچ کومو تغییر ساختار رو تشخیص بدیم و این کاملا اشتباه هستش. تغییر ساختار با تغییر شیب خط اسپن بی و همزمان بر روی نمودار قیمت شکست پایین ترین کف و یا بالاترین سقف بازه 52 دوره هستش. اینجا کاملا مشخص هستش که بر روی نمودار قیمت ما شاهد شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره نیستیم و در واقع این سویچ کومو یک سویچ کومویی نیستش که برای ما تغییر ساختار به وجود بیاره. چرا؟ چون مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی همچنان صعودی هستش. علاوه بر این که این شیب خط باید تغییر کنه، همزمان بر روی نمودار قیمت یعنی در 26 کندل عقب‌تر نسبت به این چرخش اسپن بی یا خط اسپن بی باید پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته بشه و اینجا کاملا مشخص هستش که ما شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره رو نداریم، چون پایین ترین کف بازه 52 دوره ما در این نقطه میشه و اینجا ما چرخش معتبری که اصلا نداشتیم و روی نمودار قیمت هم میخوایم بررسی کنیم کاملا مشخص هستش که پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته نشد. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و اینجا مشاهده میکنیم که تنکانسن ما یک چرخش نزولی اینجا داشته، باز مجدد بالاترین سقف بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. مجدد اینجا تنکانسن ما یک چرخش صعودی معتبر داشته چون بالاترین سقف بازه 9 دوره شکسته شده، در نتیجه پایین ترین کف بازه 9 دوره به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه. در کل چرخش معتبر تنکانسن برای ما کف و سقف‌های فرعی رو مشخص میکنه. خیلی ساده و دقیق ما میتونیم کف و سقف‌های فرعی رو با چرخش معتبر تنکانسن از دیدگاه ایچیموکو مشخص کنیم. خب اینجا مشاهده میکنیم که خط کی-جونسن ما این خط قرمز رنگ چرخش داشته، چون وقتی که میایم بررسی میکنیم میبینیم که بالاترین سقف بازه 26 دوره ما شکسته شده. بله اینجا مشخص هستش کاملا از نقطه چرخش با این کندل بالاترین سقف بازه 26 دوره ما شکسته شده، در نتیجه پایین ترین کف بازه 26 دوره ما به
کف اصلی تبدیل میشه، یعنی کف فرعی ما که با چرخش تنکانسن به وجود اومده بود با چرخش معتبر کین-جونسن تبدیل به کف اصلی میشه. خب همچنین در ادامه مشاهده میکنیم که اسپن بی ما چرخش داشته، حتی این چرخش معتبر نیست چون شیب خط تغییر پیدا نکرده، شیب خط همچنان صعودی و مثبت بوده، ولی بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته میشه. در این نقطه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته میشه، در نتیجه پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و ما از این نقطه یک نیم خط به عنوان کف معتبر یا سطح معتبر رسم میکنیم. خب این کف معتبر نسبت به این کف معتبر پایینی که تشکیل شد اعتبار کمتری داره. چرا؟ چون این کف معتبر ما در اثر تغییر ساختار از نزولی به صعودی و با چرخش معتبر اسپن بی به وجود اومد، ولی این کف معتبر ما در اثر ادامه ساختار یا در جهت ساختار صعودی تشکیل شده و صرفاً با شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره به وجود اومده. در نتیجه اعتبار این کف معتبر ما نسبت به کف معتبر پایینی کمتر هسته، چون در جهت ساختار و در ادامه ساختار تشکیل شده، نه در اثر تغییر ساختار. این که میگیم اعتبارش کمتره به این صورت نیستش که قیمت به این کف معتبر واکنش نشون نده. کم بودن اعتبارش از این جهت هستش که احتمال داره که قیمت به این کف معتبری که در اثر تغییر ساختار به وجود اومده واکنش قوی تری نشون داده بشه به این کف معتبر و ممکنه به این کف واکنش ضعیفتری نشون داده بشه و صرفا این نیستش که اصلا به این کف معتبر واکنش نشون داده نشه. در خیلی از موارد قیمت میاد به کف و سقف‌های معتبری که حتی در جهت ساختار یا در ادامه ساختار تشکیل شدن واکنش‌های خیلی قوی نشون میده و ما این کف سقف‌هایی که در جهت ساختار یا در ادامه ساختار تشکیل میشن رو میتونیم به عنوان نقاط نقدینگی داخلی حتی در نظر بگیریم که در جلسات آینده در این مورد بیشتر صحبت خواهیم کرد. خب به سمت جلو حرکت میکنیم و همچنان ساختار ما یک ساختار صعودی هستش، چرا که با یک نگاه خیلی ساده مشخص میشه که شیب خط اسپن بی ما همچنان صعودی و مثبت هستش. خب در این نقطه باز ما یک چرخش نزولی معتبر تنکانسن رو داریم و بالاترین سقف بازه 9 دوره ما به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. خب اینجا وقتی که میایم مجدد اینجا بازه 52 دورمون رو رسم میکنیم، از این نقطه‌ای که شادو قیمت زده شده ما مشاهده میکنیم همچنان پایین ترین کف بازه 52 دوره ما این کف هستش. پس در نتیجه همچنان این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و وقتی که جلوتر میریم و بازه 52 دوره خودمون رو آپدیت میکنیم مشاهده میکنیم که بازم در این کندل همچنان پایین ترین بازه 52 دوره ما در این نقطه هستش و در نتیجه همچنان این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. و وقتی که به سمت جلوتر میریم در این کندل پایین ترین کف بازه 52 دوره ما این کندل میشه، این شادو کندل میشه. در واقع من بازه رو 51 دوره رسم کردم، توضیح دادم،
چون در این پلتفرم ممالاتی کندل اول محاسبه نمیشه. ما وقتی به صورت چشمی و دستی شمارش انجام میدیم در واقع این 52 کندل به سمت عقب هستش، ولی اینجا بر روی چارت 51 درج شده، چون که شمارش کندل اول در این پلتفرم محاسبه نمیشه. این عدد 51 از این دید هستش، در واقع شما اینو باید 52 در نظر بگیرید. خب مشاهده میکنیم که در این بازه 52 دوره وقتی که اینجا شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره انجام میشه، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما در این بازه اینجا میشه و این کف ما به عنوان یک کف معتبر در نظر گرفته میشه. ولی خب چون این فاصله این دو کف معتبر نزدیک همدیگه هست، ما میتونیم اینو به عنوان یک ناحیه معتبر در نظر بگیریم و اینو فاصله چون خیلی کم هستش و با فاصله در واقع جزئی هستش، ما میتونیم این فاصله جزئی رو به عنوان یک ناحیه معتبر در نظر بگیریم. موقعی که کف و سقف‌های معتبر با فاصله خیلی نزدیکی از همدیگر قرار میگیرن، ما اون منطقه رو میتونیم به عنوان یک ناحیه کف و سقفی معتبر یا یک ناحیه در حقیقت یک سطوح معتبر یا یک ناحیه معتبر در نظر بگیریم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. خب اینجا مشاهده میکنیم دیگه مجدد اینجا تنکانسن ما یک چرخش نزولی معتبر داشته، چرا که از نقطه چرخش اگر یک بازه 9 دوره به سمت عقب رأس کنیم، هم پایین ترین کف بازه 9 دوره ما شکسته میشه و بالاترین سقف بازه 9 دوره ما که میشه این نقطه به عنوان سقف فرعی در نظر گرفته میشه. خط اسپن بی ما، خط گیجونسن ما که این خط قرمز رنگ میشن، به همین صورت یک چرخش نزولی معتبر داشته. ما وقتی از این نقطه یک بازه 26 دوره به سمت عقب رسم کنیم، بالاترین سقف بازه 26 دوره ما، در واقع این بالاترین سقف بازه 26 دوره ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و در واقع با چرخش معتبر گیجونسن سقف فرعی ما تبدیل به سقف اصلی میشه. چقدر ما راحت میتونیم سقف و کف‌های فرعی اصلی و حتی معتبر رو از دیدگاه ایچیموکو تشخیص بدیم. اگر میخواستیم این سقف و کف‌ها رو از دیدگاه پراستکشن تشخیص بدیم، برای خیلی ها سخت و مشکل بودش، ولی الان راحت با چرخش معتبر تنکانسن، گیجونسن، اسپن بی خیلی راحت و دقیق میتونیم سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو تشخیص بدیم و این خیلی مهم هستش. ما وقتی که سقف و کف اصلی رو تشخیص میدیم، در واقع میتونیم که ساختار مارکت رو از دیدگاه پراکتیشن به راحتی تشخیص بدیم. خب اینجا سقف ما با چرخش نزولی معتبر که جونسن تبدیل به یک سقف اصلی میشه. در ادامه شاهد این هستیم که خط آبی ما که این خط تنکانسن هستش یک چرخش صعودی معتبر داشته، در نتیجه پایین ترین کف بازه 9 دوره ما از نقطه چرخش به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه و حتی خط گیجونسن ما در این نقطه هم یک چرخش داشته که یک چرخش صعودی معتبر هست، چرا که اگر ما یک بازه 26 دوره از این نقطه به سمت عقب رأس کنیم، کاملا مشخص هستش که بالاترین سقف بازه 26 دوره ما شکسته شده در این نقطه. در اینجا پایین ترین کف بازه 26 دوره ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. به همین سادگی میتونیم کف و سقف‌های فرعی و اصلی رو از دیدگاه ایچیموکو مشخص کنیم. خب اینجا مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته شده. ما اگر یک بازه 50 دوره به سمت عقب رسم کنیم، با این شادو کندل در واقع بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه شکسته میشه. در نتیجه پایین ترین کف
بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و ما از این نقطه یک خط رسم میکنیم به عنوان کف معتبرمون. خب این کف معتبر ما همچنان که قبلا گفتیم نسبت به این کف معتبری که در ابتدا تشکیل شد اعتبار کمتری داره، چون این کف معتبر در جهت ساختار صعودی یا در ادامه ساختار صعودی تشکیل شده و شیب خط اسپن بی ما تغییر نکرده. یعنی ما در واقع تغییر ساختار نداشتیم که کف سقف معتبر تشکیل بشه. ما در واقع در جهت ساختار یا در ادامه ساختار صعودی بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشد شکسته شد و از نقطه شکست وقتی یک بازه 50 دوره به سمت عقب می اومدیم، پایین ترین کف این بازه به عنوان کف معتبر در نظر گرفته شد. خب وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که اینجا خط آبی رنگ ما که خط تنکانسن میشه همزمان با خط قرمز رنگ ما که خط کیجونسن میشه چرخش نزولی معتبر داشته. ما شاید یک چرخش همزمانی هستیم بین تنکانسن و کیجونسن. خب اشاره شد که در چرخش های همزمانی بین اجزا ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی تر رو داریم. خب اینجا همزمان این سقف به عنوان سقف فرعی و اصلی تبدیل میشه، یعنی در واقع باید بگیم این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه، چون کیجونسن ما همزمان با تنکانسن ما چرخش داشته. خب به سمت جلوتر حرکت میکنیم. خب اینجا مشاهده میکنیم که مجدد تنکانسن ما یک چرخش صعودی داشته، چون بالاترین سقف بازه 9 دوره شکسته شده در نتیجه چرخش صعودی معتبره و پایین ترین کف بازه 9 دوره به عنوان کف فرعی در نظر گرفته میشه. ما اشاره کردیم که شکست سطوح معتبر یا سقف کف‌های معتبر با عبور تنکانسن از سقف کف‌های معتبر یا سطوح معتبر هستش و حرکت کندل یا شادو کندل تأثیری در شکست سقف کف‌های معتبر از دیدگاه ایچیموکو نداره. اینجا مشاهده می‌کنیم که حتی تو این قسمت شاهد کلوز کندل هستیم زیر این کف معتبر ما و نصف کندل هم حتی زیر این کف معتبر بسته شده، ولی تایید شکست این کف معتبر با کندل نیستش. ما دیدگاه ایچیموکو تایید شکست سقف کف‌های معتبر یا سطوح معتبر با عبور تنکانسن از سقف کف‌های معتبره، نه با حرکت قیمت. در واقع ما شکست‌های معتبر رو شکستی میدونیم که تنکانسن از سطح عبور پیدا کنه و وقتی که تنکانسن از سطح معتبری عبور پیدا میکنه در واقع سفارشات اون سطح مصرف میشن و اون سطح بی‌اعتبار میشه و حذف میشه. اینجا مشاهده میکنیم که قیمت چندین بار تلاش کرده ولی خب این شکست ها به عنوان شکست معتبر در نظر گرفته نمیشه و شکست معتبر شکستیه که توسط تنکانسن شکست تایید بشه، شکست سقف کف‌های معتبر. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. خب اینجا در این نقطه شکست تایید شد. چرا؟ چون که خط تنکانسن ما عبور کرده از این کف معتبر ما. در نتیجه ما این کف رو مصرف شده در نظر میگیریم، یعنی سفارشات اون کف دیگه مصرف شده و وقتی که تنکانسن از سطحی عبور کرد اون سطح دیگه بی‌اعتبار میشه و میتونیم حذفش کنیم، در نظر نگیریم دیگه اصلا کلا اون سطح. خب اینجا مشاهده میکنیم که قیمت اومد و به این کفای معتبری که اینجا مشخص کردیم واکنش نشون داد. یک واکنش
به این کف معتبر داشتیم. بعد در ادامه باید بررسی کنیم که آیا این کف معتبر توسط تنکانسن شکسته میشه یا نه. خب اینجا مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی ما هم تغییر کرد و شیب خط از حالت صعودی به حالت نزولی تبدیل شد. ما وقتی که از نقطه‌ای که شیب خط اسپن بی تغییر پیدا کرده، یعنی از این نقطه 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم، دقیقاً این نقطه مشاهده میکنیم که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما هم شکسته شده. دقیقاً در این نقطه اینجا میشه پایین ترین کف بازه 52 دوره ما با این شادو قیمت شکسته شد. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و ما یک خط از این نقطه رسم میکنیم، یک نیم خط در واقع، به عنوان سقف معتبر در نظر میگیریم این نقطه رو. سقف معتبر پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شد، چون این یک چرخش نزولی معتبر اسپن بی بود. چرا؟ چون وقتی که 26 کندل به سمت عقب حرکت میکنیم و بر روی نمودار قیمت میایم بررسی میکنیم و یک بازه 52 دوره به سمت عقب میکشیم، میبینیم که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما با این شادو قیمت شکسته شد. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب اینجا ساختار ما نزولی شده، مثلا کاملا مشخصه دیگه، روی شیب خط اسپن بی مشخصه که در ادامه ساختار ما نزولی شده و اینجا مشاهده میکنیم که تنکانسن از این کف معتبر ما عبور کرد. در نتیجه این کف معتبر ما مصرف شده میشه، یعنی سفارشاتش مصرف شده میشه و بی اعتبار میشه و حذف میشه دیگه، پاک میشه در واقع. و ساختار ما کاملا یک ساختار نزولی هستش، چرا که حتی از روی شیب خط اسپن بی میتونیم به راحتی تشخیص بدیم که شیب خط نزولی و منفی هستش و ساختار ما نزولی هستش. ما از این نقطه اگر یک بازه یا باکس 52 دوره به سمت عقب بکشیم، همچنان بالاترین سقف بازه 52 دوره ما کدوم نقطه میشه؟ همچنان بالاترین سقف بازه 52 دوره ما این نقطه میشه. پس همچنان این نقطه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. تا موقعی که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما این نقطه باشه، این سقف همچنان به عنوان یک سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب به سمت جلوتر حرکت میکنیم. خب اینجا دیگه در واقع به انتهای نمودار یا لایو نمودار رسیدیم و باز اگر مجدد از این نقطه یک بازه 52 دوره به سمت عقب بکشیم، همچنان این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفتیم، چون بالاترین سقف به بازه 52 دوره ما این سقفه، همچنان این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. در ادامه همانطور که مشاهده میکنید شاهد نزدیک شدن قیمت به کف معتبری هستیم که در ابتدا مشخص کردیم و چون که این کف معتبر ما کف معتبری هستش که در اثر تغییر ساختار تشکیل شده، انتظار داریم وقتی که قیمت نزدیک این کف معتبر میشه شاهد واکنش قیمت و برگشت قیمت از این کف معتبر باشیم. این کف معتبر بر روی نمودار قیمت بیت کوین در نقطه 74700 یا 75K
تشکیل شده و ما انتظار داریم وقتی که قیمت به این سطح واکنش نشون میده شاهد برگشت و ریورس قیمت از این کف معتبر باشیم، چرا که این کف معتبری هستش که در اثر تغییر ساختار مشخص شده و کف سقف‌های معتبری که در اثر تغییر ساختار تشکیل می شدن اعتبار بالاتری داشتن نسبت به کف سقف‌هایی که در جهت ساختار یا ادامه ساختار مشخص می شدن. مشاهده کردید که کف‌های معتبری که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل شدن شکسته شدن و ما انتظار داریم این کف معتبر چون در اثر تغییر ساختار تشکیل شده و اعتبار بالاتری داره قیمت بیاد و به این کف معتبر واکنش نشون داده بشه و شاهد برگشت و ریورس قیمت از این کف معتبر باشیم. خب کف و سقف‌های معتبر از این جهت برای ما اعتبار و ارزش بالایی دارن چون که معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان حجم و سفارشات خرید و فروش خودشونو در این نقاط در واقع قرار میدن و وقتی که قیمت به این نقاط میرسه ما شاهد برگشت و ریورس قیمت از این نقاط هستیم و وقتی که ما این توانایی و این تسلط رو داریم که بتونیم این نقاط رو در واقع این سقف و کف‌های معتبر رو به درستی تشخیص بدیم در واقع در مسیر حرکتی معامله‌گران بزرگ و سازمانی قرار گرفتیم. به انتهای این قسمت رسیدیم. اگر بخوایم خلاصه ای از این جلسه رو مرور داشته باشیم به این صورت بود که در ابتدا چرخش معتبر رو اشاره کردیم، گفتیم چرخش معتبر هستش که همزمان با تغییر شیب خط تنکانسن، گیجونسن و اسپنبی بر روی نمودار قیمت هم باید بالاترین سقف یا پایین ترین کف بازه 9 دوره، 26 دوره و 52 دوره شکسته بشه. به عنوان مثال چرخش معتبر اسپنبی رو اشاره کردیم، گفتیم وقتی که اسپنبی چرخش معتبر داره علاوه بر این که تغییر ساختار برای ما تایید میشه برای ما سقف و کف‌های معتبر هم تشکیل میشه. تشکیل سقف و کف‌های معتبر رو دو حالت گفتیم حالتی است که در اثر تغییر ساختار سقف و کف‌های معتبر تشکیل میشه و حالتی هستش که سقف و کف‌های معتبر ما در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن که در حالت دوم سقف و کف‌هایی که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشدن اعتبار کمتری داشتن نسبت به سقف و کف‌هایی که در اثر تغییر ساختار تشکیل میشدن و در واقع در این جلسه اومدیم با شکست بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره سقف و کف‌های معتبر رو مشخص کردیم که این سقف و کف‌های معتبر در واقع سطوح عرضه و تقاضا در پراکس اکشن هستن. خب در جلسه پنجم که این جلسه هستش در واقع بخش اول دوره ما، دوره آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو پایان داده میشه و در واقع در بخش اول ما هدف تشخیص ساختار و تشخیص سقف و کف‌های معتبر رو داشتیم و در واقع اومدیم ساختار مارکت و همچنین سقف و کف‌های معتبر رو مشخص کردیم. در بخش دوم دوره که از جلسه ششم شروع میشه در واقع به تشخیص نقاط ورود پرداخته میشه و نقاط ورود جلسه به جلسه بهینه‌تر و دقیق‌تر خواهد شد تا به ستاب ورود معاملاتیمون در جلسه نهم برسیم.
امیدوارم این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. حتما بر روی نمودار قیمت و بر روی چارت قیمت تمرین و تکرار داشته باشید، چرا که با تمرین و تکرار مستمر میتونید تسلط و توانایی لازم رو در تشخیص ساختار و همچنین تشخیص سقف و کف‌های معتبر و رسم سطوح معتبر داشته باشید. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.